میخواستم شرایطم بهتر از این باشه، میدونستم حق تو بهتر از این آشه. میخواستم بسازم یه زندگی بهتر به سلیقه تو، اگه باشه چه بهتر. یه سقف محکم که بی‌ترک باشه، تو خواب لوکس و گرم و کمی با نمک باشه. یه خواب صورتی با تختی خوابی قرمز، یه دخترک توپل به جای سگ باشه. میخواستم دنیای تو رنگی منگی باشه، ریلکس و راحت بدون هیچ دنگ و فنگی باشه. عشق بازیمون رو تخت خواب خالی، عین فیلم اکشن جنگی رنگی باشه. دوست داشتم همیشه یه جور دیگه باشه، هر روز علی بهتر از اون روز دیگه باشه. صبح زود پاشه دستش نون باشه، واسه دختر کوچولومون بابا جون باشه. خاطرات تو از یاد من نمیره، کسی دیگه عشق و یاد من نمیده. مرور میکنم من خاطراتو تا دلم بگیره یا دلم بمیره. خاطرات تو از یاد من نمیره، کسی دیگه عشق و یاد من نمیده. مرور میکنم من خاطراتو تا دلم بگیره یا دلم بمیره. وقتی پیش تو هم یه عالم دیگم، وقتی تو با منی من تو یه عالم دیگم. از خوبیات یه عالمه میگم، حتی خاطرات زشتتم به یه عالم نمیدم. گرم کار بودم که واسم چایی میریختی، میگفتی عالی شده و جایش بیریخنی. جدیدن تو لیوان تیبک میزنن چون که دم نمیکنه واسه من چایی رو هیچکی.